انکار ختم نبوت. بینندگان گرامی، روافض به ختم نبوت ایمان ندارند و بر این باور هستند که دستورات دین مبین اسلام ناتمام مانده و با ظهور امام زمان خیالی تکمیل خواهد شد. لذا امامت را امتداد نبوت و نقطه تکامل آن دانسته و امامان را معصوم و عالم الغیب میپندارند و از تمام انبیاء الهی برتر میدانند. به کلیپ این آخوند سیاسی و غیر معمم توجه نمایید. با بعثت پیامبر فرصت برای رسیدن بشر به نقطه کمال انسانی و اوج کمال انسانی در اختیار او قرار گرفت. من تبریک میگم. ان شاء الله بعثت پیامبر تکمیل خواهد شد. بعثت پیامبر تکمیل خواهد شد. بعثت پیامبر تکمیل خواهد شد با حکومت جهانی انسان کامل و بشر در اون نقطه از همه این ظرفیت‌ها استفاده خواهد کرد. در جواب این آخوند غیر معمم باید گفت اگر بعثت پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم تکمیل نشده و هنوز همه تعالیم به بشر نرسیده است و نبوت ادامه دارد، پس چرا الله متعال از تکمیل دین خبر داده و می‌فرماید اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. امروز دینتان را برای شما کامل نمودم و نعمتم را بر شما تمام ساختم و اسلام را برای شما به عنوان دین پسندیدم. بعثت پیامبر تکمیل خواهد شد. و چرا الله متعال پیامبرش را خاتم النبیین معرفی نموده و می‌فرماید ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. محمد پدر هیچ یک از مردان شما نیست، ولی فرستاده الله و آخرین پیامبر است و الله به هر چیزی داناست. حقیقت آن است که رهبران روافض برای دور ساختن مسلمانان از دستورات دین مبین اسلام پیامبران دیگری تراشیدند و بلکه درجه آنان را از پیامبران بالاتر دانسته تا خود را وکیل و نایب امامت ساختگی معرفی نمایند و مال و ناموس آنان را به نام خمس و صیغه به غارت برند و آنان را در باطلاق شرک و خرافات غرق سازند.